سلام. ماجرایی که میخوام براتون شرح بدم رو پدر بزرگم برام تعریف کرد. من محمد 31 ساله، مهندس عمران، کارم ساختمون سازیه. به عبارتی این شغل حرفه پدریمه و منم ادامه دادم. من ساکن یکی از شهرهای استان خراسان رضوی هستم و خانواده پدری و پدر بزرگم ساکن روستای مرزی هستن که خونهشون هم آخر روستای مرزیه، طوری که بعد خونه پدر بزرگم خط مرزی قرار گرفته. تابستونا همیشه من اونجا پیش پدر بزرگ و مادر بزرگم بودم. بشنوید از ماجرایی که اتفاق افتاده. شما هم در صورت تمایل میتونید اتفاقات و ماجراهای ترسناک خودتون رو به آیدی تلگرامی که روی صفحه میبینید ارسال کنید. ممنونم. هفت سالم بود که یه شب توی حیاط بودیم. پدر بزرگ و مادر بزرگم خواب بودن و منم وسطشون خوابیده بودم که یهو احساس کردم نفس کم میارم و دهنم به شدت خشک شده، انگار که سالها آب نخورده بودم. همینطور که چشام بسته بود با کلی کلنجار تصمیم گرفتم پاشم آب بخورم. تا رو جام نشستم که بلندشم برم تو خونه آب بخورم، دیدم رو پشت بوم روبرو یه موجودی نیمه انسان و نیمه حیوان که انگاری 3 متری قد داشت نشسته. اولش فکر کردم سگ یا چیزیه، تا اینکه دقت که کردم بلند شدی و شوکه شدم. دیدم نه حیوانه نه انسان. خدایا این چیه دارم میبینم؟ برای اینکه مطمئن شم تو عالم بچگی چشمو بستم و باز کردم. دیدم هنوز داره نگاه میکنه. داشتم سکته میکردم. انقدر که ترسیده بودم توان نداشتم داد بزنم یا پدر بزرگم رو تکون بدم، تا اینکه با علامتی که انگار سلام میدن دستی تکون داد و یهو انگار که دود شه غیب شد. تا صبح نخوابیدم و خودم رو خیس کردم همون شب. صبح که شد به پدر بزرگم گفتم دیشب چی دیدم. اولش یکم با شوخیای همیشگیش گفت نه بابا خواب دیدی، چیزی نیست، من اینجام، هر چی بخواد اذیتت کنه من میکشمش. گفتم بابا احمد به خدا دیدم. که مادر بزرگم که داشت صبحونه می آورد بحث و عوض کرد و رو به پدر بزرگم گفت به ابراهیم پدرم از مخابرات زنگ بزن که نوبت دکتر گرفتی یا نه. و یواشکی گفت بگو بیاد محمدم ببره، اینجا نباشه. پدر بزرگم گفت باشه میرم زنگ میزنم. این موضوع گذشت تا اینکه من دانشجو شدم. یه شب پدر بزرگم خونه ما بود. بحث اون سال شد و چیزایی که من هنوز یادم بود. گفتم بابا احمد من اون شب جن دیدم، درسته؟ خندید گفت آره بابایی، ولی من به چیزی نگفتم که نترسی. هیچ وقت باعث آزار و اذیتت نمیشن ازشون نترسی، هیچ وقت. اونا قسم خورده ما هستن. قسم به 7 پشت من خوردن که نه اذیت کنن نه آزاری برسونن. کپ کرده بودم. گفتم یعنی چی؟ تعریف کرد. جوون که بودم خشکسالی شدیدی بود. منم مجبور بودم برای امرار معاش برم ترکمنصحرا برای کار. اونجا نگهبان چاه بودم. وسط جنگل روی اتاقک چاه هر شب تشک مینداختم میخوابیدم که هر کی از دور میاد ببینمش، دزدی نشه. اونجا که بودم یه زن هر شب میومد اذیتم میکرد. اون زن چیزی حدود 3 متر قد داشت. دندوناش شبیه به عاج فیل بود. اونقدر بلند و اصلا
فک نداشت. هر شب می اومد پتو رو از سر من می کشید و می گفت فردا شب دیگه اینجا نبینمت پسر. تو جوونی. حیف توه. جونتو بردار برو. منم چون شجاع بودم و از بچگی تو روستا بزرگ شده بودم از این چیزا نمی ترسیدم. اینا گذشت و من برگشتم روستای خودم. روزها گذشت. چند تایی گوسفند دست و پا کردم. یه شب نیمه شب که با بابا داشتیم گوسفندا رو از چرا می آوردیم خونه، تو بیابون دیدیم که بزن به کوبی بپاست. عروسی مفصلی برپا شده. هر چی فکر کردم دیدم اینجا خونه و تأسیساتی نبود. اونم اونقدر قدیمی. ولی با خودم گفتم من اشتباه میکنم. حتما بوده. من حواسم نیست. بابات که بچه بود یهو گفت بابا من خستم. بیا بریم همین عروسی هم خستگی در کنیم هم شام میخوریم. فردا گوسفندا رو تو روشنایی میبریم خونه. اون موقع ها مثل الان نبود. صلح و صفا بین مردم زیاد بود. بدون دعوت تو هر مراسمی میرفتی. هیچکی ازت نمیپرسید کی هستی. یا گرسنه بودی در هر خونه ای رو میزدی میبردن سر سفرهشون مینشوندن تو بهت غذا و جا میدادن. به بابات گفتم نمیشه بریم بابا. اگه بریم باید کادو بدیم. شاباش بدیم. ما هم پولی نداریم. پدرت خیلی اصرار کرد. منم دیدم این بچه خیلی خسته است و اصرار میکنه قبول کردم. رفتیم تو مراسم. یکی با روی خوش اومد خوش آمد گفت و احوال پرسی و تبریک گفتیم. تعارف کردم بریم تو برای صرف شام. گفتم گوسفندامو چی کار کنم؟ گفت اینجا میبریم تو طویله. گوسفندامو تو طویله جا دادن. آذوقه ریختم واسه شون و رفتیم تو مراسم که من چشمم به چیزی افتاد که خشکم زد. گاو پسر خالم اونجا دیدم که میخواستن سرشو واسه شام ببرن. گاو غلام حیدر بود. مطمئن بودم. شناختمش. چون چند سال داشتش. شیرشو میفروخت و گوساله میگرفت ازش. اونجا شکم به یقین تبدیل شد که اینا انسان نیستن. جنن. بعدشم گفته بودن الان شامو میکشن ولی تازه میخواستن گاو و سر ببرن. پس کی میخواد بپزه که شام مهمون بدن؟ عروسی هم پر مهمون بود و یک کله میرقصیدن و دهل و ساز میزدن. من به روی خودم نیاوردم که میدونم اینا جنن. از ترس جون پسرم و خودم سعی کردم طبیعی رفتار کنم. صاحب مجلس که مردی قوی هیکل و سیبیلی بود گفت بیا برقص. که گفتم خستم. مبارک باشه. به پای هم پیر بشن ایشالله. داشتیم وارد خونه که می شدیم سریع همونطور که همه می رقصیدن وسط دایره رقصون یه نفر بلندقد اومد که صورتش هم پوشونده بود. گاو رو عین مرغ بلند کرد زد زمین و سرشو برید. سریع دیگا رو گذاشتن رو اجاق و نشستن به پوست کندن که ما وارد خونه شدیم. خونه پر بود. زن و مرد نشسته بودن و دو بیتی میخوندن و دست میزدن. ما هم نشستیم ته مجلس. همینطور که پدر بزرگم تعریف میکرد یهو دیدم رنگ بابام پرید و همونطوری داره نگاه میکنه. تازه متوجه شوکه شدن بابام شدم. گفتم بابا خوبی؟ که بابا احمد گفت آره خوبه. باورش نمیشه 2 کاسه آبگوشتی که خورد دستپخت جنا بوده. من بهش نگفتم که نترسه کپ کنه. بابام گفت باورم نمیشه همش رو یادمه. خلاصه بابا احمد ادامه داد همین که نشستیم 10 دقیقه‌ای نگذشته بود که کاسه های آبگوشت اومد با
خوشرویی بین همه پخش شد و جلوی ما هم گذاشتن. یواشکی به بابات گفتم از گوشتش نخور. همه شروع کردن به خوردن. اون مرد سیبیلی که صاحب مجلسم بود واسه جلوی در ورودی تا همه شام بخورن. همه چی خیلی معمولی بود. من داشتم این وسط سکته می کردم و دنیا دور سرم می چرخید. گاو غلام حیدر اینجا چی کار می کرد؟ نکنه من اشتباه می کنم و اشتباه دیدم. نکنه اینا جن نیستن. ولی آخه همشون هیکل گنده. اون یارو یه گاو بالای 1 تن وزن و 1 نفره بلند کرد. این همه از اینجا رد شدم، خونه اینجا نبود. عروسی این موقع شب. همش داشتم تو ذهنم سوال جواب میکردم و با غذام ور میرفتم که متوجه شدم همه زیچشمی منو نگاه میکنن، طوری که من متوجه نشم. غذا تموم شد و اون موقع رسم بود به جای دست پایان غذای عروسی صلوات میفرستادن. دیدم سریع دست زدن و بلند شدن. خیلی هم عجله داشتن کاسه ها رو جمع کنن سریع و در حین شام خیلی تاکید میکردن که استخونا رو میدیم به سگ، بس همه فقط گوشت بخورن، استخون نجوان. من که یه چیزی به ذهنم رسید، یه تیکه استخون کوچیک از تو کاسه برداشتم گذاشتم تو جیبم. همه که پاش شدن به بابات گفتم شامتو خوردی؟ استراحتتم کردی؟ پاشو باید بریم. با همه بچگیش لج کرد که نه، بخوابیم صبح بریم. چرا باید شب را بریم تا صبح برسیم خونه؟ که تشر زدم پاشو بچه باید بریم. تو همین مکالمه بودیم که یهو دیدم همه شد. بیرون رو نگاه کردم، دیدم انگار دارن دنبال یه چیزی میگردن. از اونجا ترسم بیشتر شد. برای خودم نمیترسیدم. من قبلا با جن مواجه شده بودم. به خاطر بودن بچم میترسیدم و از اینکه نکنه دنبال استخون میگردن، نکنه بلایی سر بچم بیاد، نکنه تو جیبم پیداش کنن. کاش بر نمی داشتم. تو همین فکرها بودم که صاحب مجلس با همون هیبت و سیبیل گنده و چشمای آبی رنگ روشنش که خیلی هم ترسناک بود و دیگه لبخند به لب نداشت اومد جلو. دیگه مشتاق مهمون نوازی نبود و از ما خواست که بریم. منم یه نفس راحت کشیدم که بالاخره از اینجا دور میشم. به دم در نرسیده بودم که دیدم گوسفندام جلوی درن. انگار خودشون اومده بودن. هیچ کی ما رو بدرقه نکرد. برگشتم پشت سرم رو نگاه کنم، دیدم کسی تو حیاط خونه نبود و من دست باباتو گرفتم و سریع از اونجا دور شدیم. صبح که رسیدیم روستا، یه راست رفتم دم خونه غلام حیدر. باش حال و احوال کردم. گفت بیا تو صبحونه بخوریم. گفتم نه پسر خاله، کارت دارم. گاوت کجاست؟ داریش هنوز یا فروختیش؟ گفت احمد دیوونه شدی؟ خرج زندگیمو میده، مگه میشه بفروشمش؟ گفتم یعنی دیشب گاوت تو طویله بوده؟ گفت آره. گفتم الان کجاست؟ میشه ببینمش؟ گفت بیا تو. رفتیم سمت طویله. در رو باز کرد. دیدم گاو اونجاست. خودش بود. همون گاو بود. همون گاو دیشب که ما آبگوششو خوردیم. خدایا چی میبینم؟ نکنه دیوونه شدم.
غلام حیدر رفت طناب گاو باز کرد بیارتش بیرون که دیدم گاو لنگ میزنه. گفتم پسر خاله این همیشه اینجوری لنگ میزنه؟ گفت نه، دیروز عصر که جیره دادمش سالم بود. نگاه کردم دیدم جیره دیشبشو نخورده، همش اونجاست. گفتم تو صبح جیره ریختی؟ گفت نه. گفتم آخرش که پره. نگاه کرد گفت عجیبه، تا میریختیم سری میخورد. گاو غلام حیدر خیلی بیحال بود. گفتم پسر خاله یه چیزی بهت بگم باور میکنی؟ گفت بگو. که من داستان دیشب و همش رو تعریف کردم. هر دو شوکه بودیم. بهش گفتم پسر خاله بیا بریم پیش سید، فکر کنم گاوت داره تلف میشه. رفتیم پیش سید حجازی که خدا بیامرزتش، متولی قدمگاه بود، نظر کرده بود و خیلی آدم درستی بود. داستان دیشب رو براش تعریف کردم که گفت خوب کردی از گوش نخوردی. الان برید گاوو بکشید، حلالش کنید، چون به شب نکشیده میمیره، حیف میشه. سری برگشتیم خونه غلام حیدر. رفتیم تو طویله که دیدیم گاو به زور نفس میکشه. آوردیمش تو حیاط و خوابوندیمش. 2 دست و پای حیوانو بستیم و شروع کردیم به کشتنش و پوست کندن. با کمک هم تیکه تیکه میکردیمش که یهو دیدم سر استخون دست گاو به جای یه تیکه استخون نیم دایره شکل که تو جیب من بود یه تیکه چوبه که یهو انگار آب سرد تو سرم ریخته باشن دنیا دور سرم میچرخید. پسر خاله رو صدا زدم. اومد دید گفت باورم نمیشه، مگه میشه تو بدن حیوان چوب باشه؟ تا اینو گفت دست کردم تو جیبم، استخون در آوردم، دیدم درسته، به جای این استخون چوب تراشیده بودن گذاشته بودن جاش. به غلام حیدر گفتم حتما بعد صرف شام باید گاو رو سرهم میکردن و سر جاش میذاشتن که دیدن یه استخون کمه، جاش چوب تراشیدن که بتونن گاو رو کامل کنن. من و غلام حیدر عین 2 لال به هم زل زده بودیم و من قلبم داشت از سینم بیرون میزد از اتفاقاتی که شاهدش بودم و اینکه من دیشب کنار کیا نشستم و شام خوردم. شبش به شدت من و بابات مریض شدیم. بابات بعد 3 روز خوب شد و من بابت مریضیم تا پای مرگ رفتم که بعد 4 سال کم کم خوب شدم. یه روز که وسط ظهر رفتم شتر رو خر رو بیارم خونه، دیدم شتر داره میره کنار رودخونه آب بخوره. یهو حیوان انگار وحشت کرده باشه برگشت. من یواش جلوتر رفتم، دیدم یه زن لب آب نشسته و داره موهای طلایی بلندشو از بالا شونه میکشه تا پایین. صورتش هم سمت آب بود. من آروم به سمتش رفتم. داشتم از ترس به خودم میلرزیدم، ولی از سید شنیده بودم که اگه موهاشو بتونم بگیرم دیگه نزدیکم نمیشه. سری موهاشو گرفتم که روشو برگردون. صورت وحشتناکشو دیدم، ولی سری توی چشم به هم زدن صورتشو عوض کرد و شکل یه زن شد. گفت ولم کن. گفتم نمی کنم. بچه‌مو هم نوهای تو داشتن میکشتن. گفت اگه ولم کنی و تاری از موهای منو نکنی
به 7 پشتم قسم، تا 7 پشتت نه آزار میبینن نه دیگه جنی بهشون نزدیک میشه. گفتم رو قول امثال شما نمیشه حساب کرد. تا اینو گفتم یهو عصبانی شد. صورتش دوباره وحشتناک شد. از چشماش انگار آتیش میومد بیرون. دندونای ریز خیلی تیز و صورت زمخت، ولی دماغ نداشت. دیگه خبری از صدای لطیف و چهره زیباش نبود. با صدای کلفتش گفت انسان، ما مثل شما روی زمین فساد نمی کنیم. به قولی که میدیم پای بندیم. که منم آروم موهاشو ول کردم. تا ولش کردم غیب شد. از اون موقع دیگه نه من نه بابات نه عموت دیگه چیز عجیب ندیدیم و اذیتمون نکردن. حالا بابا جون، اون موقع من بهت نگفتم چون بچه بودی میترسیدی. اون فقط یه سر زده به خونه ما. اصلا آزارت نمیده چون قسم خورده. دیگه چیز عجیبی دیدی تو زندگیت یا آزار عجیبی دیدی؟ گفتم نه ندیدم. گفت چون ما قسم خورده ایم. به بابام که نگاه کردم دیدم هنوز شوکه است. بیچاره تا همین امروز هم خبر نداشت اون شب کنار کیا بوده.